آره خب بریم میخوایم از این تمپلیت انجین استفاده بکنیم. ببینید شما خیلی مکافات داره براتون که هی بیاید اینجا و سخته براتون دیگه. سخته اینجوری خود زدن. ببینید من بلید رو این جلسه یه استارت میکنم، آخر هر جلسه من میام نیم ساعت تایم میذارم بلید رو آموزش میدم تا رفتیم پروژه که میخواستیم بزنیم بلید میشه یه قسمت کارم. خب و بلید رو یاد بگیری لاراول یه قسمت اعظمش بلید، یعنی اونجا قشنگ بلید رو مسلطی و اگر هم مثلا میخواد دورش بگیری خیلی راحت میشه. طرف 20 دقیقه بهت بگی بلید، اصلا 20 دقیقه چه هم بهت میگه بلید برات این بلد هم میفرستش، یه سرفصل زیادی هم هستش بلید. بلید چیه؟ یه تمپلیت انجینه که به شما کمک میکنه که پروژت رو مدیریت بکنی و راحت پیاده سازی. اینقدر خوبه بحثای اینهرتنس داره، بحثای اینکه لایه بندی بکنی توی صفحاتت. و من قرار هستش که یه سری واقعا ماجیک هایی که یا جادوهایی که فریم ورک ها دارن رو توی پی اچ پی پیور اینا استفاده بکنی. مثلا بلید توی پی اچ پی یا تویگ هم هست توی پی اچ پی، بیشتر بلید استفاده، تویگ برای سیمفونی، بلید برای لاراول، توی سی شارپ ریزوره، توی پایتون جینجا توه. اینا چیزایی هستن که توی در واقع توی زبانه برنامه‌نویسی توی نود مثلا یاپه. خب اینا هستن، شما میتونید ازش رو استفاده بکنید و بهتون کمک میکنه پروژه‌تون رو سریع‌تر پیاده بکنید. من دنبال پیاده‌سازی سریع‌تر چجوری استفاده بکنم؟ ببینید میرید اولین کاری که میکنید باید کامپوزر رو روی کامپیوترتون نصب کامپوزر میاد میرید اینجا کامپوزر ایز اپلیکیشن لیول دپندنسی منیجر، میگه آقا میاد وابستگی هایی که برای پروژه پروگرامینگ پی اچ پی احتیاج داریم رو میاد برامون دانلود میکنه. تمام شد رفت. ایشون این ام پی ام میمونه، ام پی ام که تو فرانت بود شما میرفتی برای فرانت دانلود میکردی، کامپوزر برای پی اچ پی دانلود رو میزنی، میاد این قسمت ستاپ اگزر رو میزنی میره دانلود میکنه، روش کلیک میکنی و منتظر میشی تا اینستال بده. All user, yes, developer mode, next. خودش پیدا میکنه کامپوزر رو، خودش PHP رو پیدا میکنه، نصب میشه و اینستال میشه. نمیخوام CMD رو میزنید، next رو میزنید، بعد از اینکه نصب شد و فینیش کافیه. بعد از اینکه نصب شد بنویسید کامپوزر. ببین براتون این رو باید بیاره. آقا اینا چیه؟ ول کن. حالا شما با کدومش کار داری؟ فقط ما این ریکوایر رو ریموو برای نصب دیتا. آقا این استاتوس چی؟ آپدیت چی؟ آپدیتش هم حالا بعضی جا استفاده میشه و گزینه این دامپ اوتولودش هم استفاده میشه. اینا رو میشه تو لاراول استفاده میکنیم. اینجا تو پی اچ پی زیاد ازش استفاده نمیکنم. کجاش به درد من میخوام؟ من 4 5 تا دیتا داره ازش استفاده میکنم. بقیه‌اش رو میگم واقعیت به کار من نیومده که بخوام استفاده بکنم. میایم اینجا برای اینکه پروژه نصب بکنیم. من CLS رو میزنم. CD دسکتاپ رو میزنم. CD سشنه. CD PHP. DIR. ببینید هیچی تو پروژه شما نیست. میخوام برم توی سایت پکیجیز. میزنیم گوگل. میری تو سایت پکیجیز. و ایشون در واقع دیگه با این سایت آشنا میشید، تمام پکیج های مربوط به پی اچ پی رو تو سایت پکیجز میگن. این پایتون که میری تو سایت پیپ تمام پکیج های مربوط به پایتون رو میگیری. پکیجز برای پی اچ پی توی چه میدونم فرانت میخوای بگیری میشه ام پی ام جی اس که نود و همه چی اونجا هستش. پس سایت ها پکیج ها داخلشون هستن، سایت ها مخصوص به خودش. میرید از اونجا میگیرید ها، نمیره تو اینترنت سرچ بکنه آقا مثلا من بلید میخوام بگیرم، نه سایت داره، میاد تو سایتش. اینو فکر میکنم ما رو تحریم کردن، من یه بلید میزنم توکل میکنم به خدا و تحریمی 3 نقطه more extension extension میاید اینجا open chrome. والا غیرتا اگه استفاده میکنید استفاده مفید بکنید از وی پی ان، به درد همین کارا هم میخوره. وی پی ان زن میت دارید مثلا تو چه
چه میدونم این سایت های مثل یوتیوب و توییتر، حالا یوتیوب چه خوب مثلا توییتر و فیسبوک و اینا وقتتون نذره، این به درد اونا میخوره. یکی از عواملی که ازش میشه استفاده کرد، حالا یوتیوب خوبه ها، ببخشید دارم نرفتم یوتیوب، نه یوتیوب که اصلا مرکز علم، آره نه مرکز علم اصلا یوتیوب واقعا مرکز علم، یا کورسرا، یودمی، اینا سایت هایی هستن که ما رو بستن، یا مثلا خیلی از پکیج ها رو بخواید بگیرید از این میتونید استفاده کنید برای گرفتنش. خب میام اینجا، میام زنمیت رو فعال میکنم، الان نگاه کن ما رو بسته دیگه، باید وی پی ان داشته باشه. صبر میکنیم تا ایشون آماده به رزم بشه. خب جرمنی هم نمیذارین، جرمنیش خوب نیست، یونایتد استیت اوکی. الان بلید رو من بزنم، این ریاکته باید سریع بیاره. آه این آوردش. ببینید یه دونه داره، اینا در واقع لاراول بلیده، ببینید بلید وان و اینا رو نرید دانلود کن، لاراول پیج اسپید و اینا به درد اون نمیخواد، اینه که به درد اون میخواد، ایشون در واقع به درد کار ما میخوره، فکر میکنم همین رو داره، آره همین میزنید روش و میگن لاراول از پی اچ پی 7 این و ریکوایرش هم ایناست و اینجا هم نحوه استفاده کردنش رو گفته. منم به خدا رو هوا حفظ سیستم، از روی داکیومنتش میخونی مینویسی. حالا میاید اینجا چیکار میکنی؟ دستور اینه کامپوزر ریکوایر بلید رو، این به قول خود جنسی گرز رو میزنید و استفاده میکنید. میاید اینجا پیست میزنه داره نصبش. وقتی دانلود میکنه یه پوشه درست میکنه به نام وندور. توی وندور این جنسی گرز که هستش، توی وندور یه تابعی داره به نام اوتولود. اینا رو کم کم با همین میخوایم آشنا بشه. اوتولود چیه؟ در واقع بهتون کمک میکنه پکیجایی که میگیرید رو فراخونی بکنید. یه تابعی داره به نام، یه کلاسی داره به نام اوتولود. حالا اینا رو من هنوز درس ندادم، زیاد شاید چیز جالبی نباشه، فقط تو ذهنتون داشته باشید. میاید اینجا نگاه کن، یه تابع درست شد به نام وندو. اونایی که فرانت کار کردن میدونن یه چیزی دارم به نام چیز پکیج جیسون، درسته؟ که توش پکیج لاک جیسون هم هست، درسته؟ اون پکیج جیسونه و پکیج لاک جیسونه، پکیج جیسون دپندنسی هایی که نصب کردید یا پکیجایی که نصب کردید بهتون نشون میده و پکیج لاک جیسون تک تک اون لایبرری که نصب کردید دیتا هاشو بده. این کامپوزر جیسون هم همونه، نگاه کن میگه آقا این جنسی گرز رو نصب کردی، لاک بیای تمام تابعه ها رو بهت بده، اوکی تمام اینا رو با دیتا هاشو بهت میده. وندور چیه؟ تمام پکیجایی که مربوط به این بلید بوده رو نصب کرده. یه گزینه داره به نام اوتولود. این اوتولود رو که میزنید آقا این دی آی آر اینا باشه بعداً، این بحث ریکوایر وانس باشه بعداً، ورژناش رو که گذاشته باشه بعداً و یه سری دیتا که گذاشته شده اینجا باشه بعداً. این اوتولود چیه؟ این دیتایی که شما اینجا دارید می‌بینید رو اوورده، مواردی که احتیاج دارید رو داره چیکار می‌کنه؟ معرفی کرده و من باید تو صفحه‌ای که میخوام ازش استفاده کنم باید اوتولودشو فراخونی کنم. نکته، هرگاه پکیجی توی PHP اضافه کردی باید جایی که میخواید ازش استفاده کنید اوتولودش رو فعال کنید. اوتولود چی؟ یعنی به صورت اوتوماتیک لود میشه. پس شما باید هر پکیجی که دانلود میکنی گزینه اوتولودش رو فعال بکنید. حالا این اوتولود چیه؟ این اوتولود مجموعه ای از اوتولود ها رو که مثلا شما در واقع چی میگن؟ مجموع پکیج هایی که میگیرید اینجا خودش دونه دونه اضافه میکنه. مثلا کامپوزر اوتولود ریال پی اچ پی. اوکی کاری ندارم، میبندمش. الان من میرم صفحه index.php. کار خاصی که نکرد. صفحه index.php قرار هستش که یک سری دیتا رو بفرستم توی صفحه دیگه. خب این یه ذره شبیه به MVC میشه، ولی حالا شما جدی نگیرید، یه ذره با
باش چالش داشته باشی تا هفته بعد که هی من اینو کامل تر بکنم که تا حالا رسیدیم اونجا اینجا اینا خیلی برای تو قشنگ تر میشه. میایم اینجا. آقا بیاید این پایین داره میگه که میخواهید بیاید استفاده کنید. بیا این ست خط رو میگه جنس دیگه بلید بلید رو باید صدا بزن. یک کرییت بلید اینستنس میگه بر اینستنس هم نمونه میگه باید بیاید دو تا پوشه بسازید. آقا خودش هم داره میگه میگه باید یه پوشه کش بسازی یه پوشه ویو. اوکی این کد رو کپی میکنم اینستنس میذارم اینجا. یوز چیه بعدن درس میدم. یه نیم اسپیسه در واقع یوز کرده اینجا. اگه روش هم نگه دارید اگه روش نگه دارید یه صفحه هدایت میشه کلاس بلید ایمپلیمنت در واقع فکتوری کانترکت چیه چیکار میکنه به شما هیچ ربطی نداره شما فقط استفاده کنید. خب این یوز رو میزنید یه آبجکتی ساخته بازم این به شما ارتباطی نداره. اینجا داره میگه ویوز کش میاد اینجا کنار پروژه هاتون این وندور کنارش دو تا پوشه میزنید. یک پوشه ویوز دو پوشه کش. اوکی درسته؟ یه سوال نداره تا اینجا. حالا تک تک صفحاتی که برای پروژه میخوای بسازی تو ویوز میسازی. مثلا قرار هستش که شما یه در واقع یه کرات داشته باشید. حالا کرات چه افترادی کنید به نام اسلایدر میام اینجا یه پوشه برای دارش بسازه. آقا چون بلید میخواید استفاده بکنی از الان دیگه باید صفحات PHP بلید باشه. اینجا می‌نویسم index.blade.php میام اینجا آیکون بلیده میام اینجا به این صورت اینو بزرگش میکنم. این صفحه ایندکسه درسته یا نه؟ به سه حالت میتونید دیتا رو بفرستید به صفحه بلید. اینجا داره میگه اسم ویو چیه؟ اسم ویو شما چیه؟ این ویو که اینجا دارید میبینید میک نوشته ویو داره به این پوشه ویو اشاره میکنه. اسم این صفحه شما چیه؟ من میگیدم بنویسید یه پوشه هست آفرین اسلایدر اسلش ایندکس. چرا blade.php شو نمینویسم؟ قانونه blade.php رو نیاز نیست بنویسم. توی لاراول ما یه حالت دیگه هم می‌نویسیم. می‌نویسیم اسلایدر دات. دات یعنی بچه ایندکس. الان دارم میگم ایندکس که بچه یا فایلی هستش که داخل پوشه اسلایدر. اینجا آرایه داره میفرسته. خب من میام اینجا یه متغیر درست بکنم برام آفرس نیم اسمش میذارم خودش. حالا بعدا این میشه دیتابیس ها بعدا این میشه دیتابیس. میام میگم یه آرایه یه کلید داشته باشه. اسم کلیدش چیه؟ مثلا فرست نیم ارو ولیوش چیه؟ فرست نیم این فرست هم برش. این چیکار میکنه؟ این ولیوه که داخل فرست نیم تورچ هستش رو میفرسته به یه متغیری به نام فرست نیم که میفرسته تو صفحه ایندکس توی فولدر اسلایدر. الان این میتونه فرست نیم نباشه باشه FN. الان اسم این متغیر FN که فرستاده میشه تو ایندکس. میام تو ایندکس برمیگردم میگم H1. ببین یادتونه شما اینجا باید بازو هسته میکردید نمیشتید اکو دالر FN و الان FN رو من زدم. میاید اینجا الان اینجا یه رفرش بکنیم فتوال چی؟ آنکات داره میگه که بلید رو نمیشنسه. برای چی؟ هر کی گفت الان یه ساعت شده میگه این جنسی گرس که دارید استفاده میکنید نات فان کلاسش. دوستان عزیز وقتی میاد یه کلاس در واقع صدا میزنید حتما یوز کنید. بعدا نمونه صحبت میکنم گزینه وندور ریکوایرمنت کنید وندور اوتولود یعنی کار را اندازتون رو انجامش بدید. توی وندور گزینه داره به نام اوتولود. اوتولوده چیکار میکنه؟ اومده را کرده این دیتا هایی که اینجا میبینید خودش جا داره. پس اوتولودش رو یا فراخونش رو نصب کنم. حالا رفرش میکنم
کورج رو پس دیدی چیکار کردم؟ اومدم اینجا، فردا میشه دیتابیس ها، دیتابیس باس میدم میاد اینجا یه متغیر به نام FN. حالا که من میگم میگه این که با PHP فرق نداره. آره با خدا هم میگم شما قرار بلید بنویسی و جلسه ها قراره که در موردش براتون بلید درست کنم. بلید رو با اینترپولیشن سر میزنم، به میگه اینترپولیشن، میگن H1 به میگن اینترپولیشن دالر FN. میگه تو نیاز نیست کدای PHP بنویسی، راحت تمام ساده کردم کارتو. میام این طرف حالا میگم یه آرایه بفرست، میگه چی؟ میگم دیتا آرایه از شرکتی، میگم فرست نیم، میگه خب نمیخواه از شرکتی سورج آرمی علی 35 PhD. تمام. حالا میام اینجا چیکار میکنم؟ یه متغیر، ببین اسم این متغیر ها اسم بذار تی هستن فرقی نمی کنم، من میذارم دیتا. چیکار میکنی؟ دیتا رو بهش پاس میدی. الان یه آرایه رو پاس دادم به کی؟ به دیتا. بیاید اینجا به نظرتون میام اینجا برگردم میگم دیتا نه دیتای دیتای سفروم چی برمیگردونه؟ سورج. اگه برگردم یه دیتای یکم چی؟ آرمی. اگه بگم دیتای دوم و سفروم به این سورج همه رو برگردم. میتونستم از حلقه فور استفاده بکنم؟ PHP اینا رو درس کردم و جلسه با درس کردم. برمیگردم میگم فور، میام میگم دالر آی مساوی با صفر، دالر آی کوچکتر از مساوی 10 و دالر آی پلاس پلاس یه درسته؟ بعد اینجوری بنویسمش. سخته یا نه من بزنم؟ سخته دیگه. ام فور درسته؟ H1 و برگردم میگم دالر دیتا موافقین دالر آی درسته؟ بیاد برام به این صورت بکشه بیرون هر یکی 5. چرا؟ ببخشید چرا من اینو گذاشتم ده هیچکی هم نگو؟ واقعا من خودم نمیکنم میزنم اینجا دیتا ها رو اول کشید بیرون درسته؟ نیاز به این همه مکافات نبود دوست. بلید چیزی دارد به نام فور، چیزی دارد به نام فوریچ. خب دالر دیتا رو بهش میدید از دالر آیتم و میاد اینجا گزینه ان فوریچ رو هم داره. کافیست که اینجا بذارید اشوان دالر آیتم. به خدا نمیدونید چه نعمتیه این بلید. اوکی همه اینا رو فعلا شما دوستان برای جلسه بعد میرید دقت کن دارم پروژه‌ای که بدیدم دقت کن. اولا میری اینی که راه میندازی، دوم که میری ترسایی که دادم و انجام میدی، سوم میری اینجا دقت کن من یه صفحه برات ساختم به نام ایندکس درسته؟ من یه صفحه ساختم برات به نام ایندکس درسته؟ میری براش یه فولدر میسازی به نام ایندکس و اینجا کلی دیتا آرایه درست میکنی پاس میدی اینجا میخونیش. یه صفحه دیگه درست میکنی به نام اسلایده براش پوشه درست میکنی به نام اسلایدر. داخل اسلایدر هم یه فایلی داره به نام ایندکس. باز اینجا کلی دیتا داری براش پاس میدی. about گالری همه اینا رو درست میکنیم، همه صفحات ایندکس هم درست میکنیم و اینجا پاس میدی. یعنی اینجا باید 4 تا شما پوشی داشته باشی، یک ایندکس، دو اسلایدر، سه اباد، 4 گالری، همش هم توشون ایندکسه. اینجا هم باید 4 تا صفحه داشته باشی، حواست باشه 4 تا چی داشته باشی؟ صفحه. هر 4 تاش هم باید اینا رو صدا بزنی. بعدا یه حرفه‌ای‌تر میشی، ریکوایرمنتس اینا رو یاد میگیرن.
یه دونه صفحه کانفیگ درست بکنم، اینجا ریکوایرمنتس بکنم چیو یه تابر، همه این تابه ها توش این باشه، بعد دیگه اینا نیاز نباشه برای هر صفحه اینا صدا بزنم. خیلی راحت فقط اون صدا میذارم میاد چیکار میکنه اجرا میکنه. حالا اولش شما میرید این کارا رو انجام میدید، کسی در مورد بلیت سوال داره بپرسه. استایل فولدر